سلمان چرا اینقدر منفی باف شدی آخه؟ داری تو علاقه به پسردار شدن زیاده روی میکنی. خدا 3 دختر قشنگ بهت داده، دروازه نعمت رو به روت باز کرده. باشه برو، هر چقدر میخوای از اون شیرینی بخور. برو هیچ چی دیگه نگو. باشه سلمان، اگه میخوای من میرم، اما این شیرینی شادیه که دخترت با خودش آورده تو این شرکت. با کارخونه کاشف روز قرارداد بستیم، همون قراردادی که چند سال دنبالش بودی، که درست بعد از به دنیا آمدن دخترت جور شده. ببینم متوجه هستی؟ بعد از این میتونی شرکت خودتو بزنی و از این کار بری بیرون. این حقیقتو چرا انکار میکنی؟ من هیچیو انکار نمی کنم. خدا وعده داده کار سخت بدون پاداش نمیمونه. هر کسی پاداششو میگیره، هر طور که باشه. این اتفاقم به خاطر تلاشای من بوده. هیچ تقدیر و قسمتی در کار نیست. خودم تقدیر خودم رو ساختم. متوجه میشی؟ چطور بهش بگم؟